سوال کرده یک مادر ما. سوال اول: شنیدن ترانه ذکری چه حکم داره؟ اجازه نیست. ترانه های ذکری که فعلا در بین مردم خیلی رواج پیدا کرده، این طرف یک ترانه میخوانند به جای موسیقی از ذکر کار گرفتن، یعنی این بی حرمتی به نام الله است. این بی حرمتی به نام الله است. در یک خانه جماعت کردن زن و شوهر جواز داره؟ بله. اگر کدام وقت مرد به جماعت نرسید با خانوادهش جماعت کنه. این عادت نبی مکرم صلی الله علیه وسلم بود و علمای سلف بود که یکم وقت به جماعت نمیرسن با خانواده جماعت میکنه. الحمدلله الله لطف در حق ما کرده. ما هم همیشه وقتی که به جماعت نمیرسم با دختر و همسر خود جماعت میکنم. مرد پیش است چون همسر پشتش جماعت میخوانه. کسی که طفل خود را به فرزندی بدهد چه حکم دارد؟ اجازه نیست مادر، چون هیچ کس مادر نمیشه. میشه؟ هیچ کس نمیتونه محبت مادری را به یک طفل بده. هر مادر طفل خود را دوست داره. و باز اگر این را به فرزندی به کسی میدی که بچه است، وقتی کلام شود به اون زنی که این کلام کرده به اون محرم نیست. اگر این دختر است وقتی کلام شد به اون مرد، به اون شوهر او زنی که تو دخترت به اونا دادی، به اون محرم نیست. اگر او دختر او را پدر گفته میگرده سخت گناهکار شده، پدرش نیست. پیامبر صلی الله علیه وسلم میگه من ادعا الى غیر ابیه و هو یعلم انه غیر ابیه فالجنة علیه حرام. کسی که کسی را پدر میگه که پدرش نیست و میفهمه که پدرم نیست و او را پدر خطاب میکنه، جنت به انسان حرام است. جنت به انسان حرام است. ولی اگر کسی یک پسر خود را به خواهر خود میدهد، خالش یا به عمیش میده به خاطر پرورش، جا چه طفلای مزیات است، من نمیتونم رسیدگی کرده، یا عمیش اولاد نداره، خالش اولاد نداره، پیش از او پرورش پیدا بکنه به عنوان یک خاله و عمه، اشکال نداره. چیدن ابروها گناه دارد؟ بله، اگر از حد اعتدال بیرون رفته باشه. ابرو از حد اعتدال بیرون رفته، پر پشت است، پر مو است، چهره زشت کرده، مقدار او را گرفتن به حال اولش در آوردن، همین اندازه فقها جواز میده. او را زیاد باریک کردن، بازی تغییر خلق الله هست. قرآن میگه فلا یغیرن خلق الله. شیطان به پیروانش دستور میدهد که تغییر خلق الله بدهید. پس باریک کردن ابرو خیلی زیاد بازی تغییر خلق الله هست. در طول روز کدام ذکر فضیلت بیشتر دارد؟ لا اله الا الله. این از یاد بگوییم. سبحان الله و بحمده، سبحان الله العظیم. این تسبیح از یاد بگوییم، خیلی فضیلتش زیاد است. کسی که یک سال روزه اش را خورده باشد، آیا یک جایی بگیرد یا جدا جدا؟ میتونه جدا جدا هم بگیرد. روزهای زمستان کوتاه می باشه، یک روز بگیرین، یک روز بخورین، یک روز بگیرین یا دو روز بخورین، باز به این ترتیب روزی خود را بگیرین. نگوین امروز فردا میگیریم، به خاطر که معلوم نیست تا چی وقت زنده هستی. مهلت تا چی وقت است؟ کار امروز به فردا مسپار. آزار دادن همسایه گناه دارد؟ مؤمن نیست. والله لا یؤمن، والله لا یؤمن، والله لا یؤمن. پیامبر محبوب میگه قسم به الله که ایمان ندارد، قسم به الله که ایمان ندارد، قسم به الله که ایمان ندارد. قیل من یا رسول الله، چی کسی؟ فرمود الذی لا یأمن جاره بوائقه. کسی که همسایه‌اش از دست او آزار و اذیت میبینه، این انسان مؤمن نیست. چی زند چی مرد است. رنگ کردن و قیچی کردن مو گناه دارد، قیچی کردن مو گناه دارد. بنان کوتاه کردن مو برای زنان اجازه نیست مگر اینکه از کمرشان پایین بره باست، یا نوکش کاملا گره بخوره که صاف نشه، یا گره میخوره. مقدار گرفتن صاف کردن که از کمرش پایین باشه
این مقدار اجازه است. ولی او را خیلی کوتاه کردن مثل زنان فسقه یا مثل مردان در آوردن بازی خیلی گناه عظیمی داره. شما ببینید حتی تراشیدن در مراسم حج به زنها اجازه نیست. مردها سر خود باید بتراشند، ولی زنها فقط یک بند انگشت از سر موهای خود کم بکنن برشان کافی است. حتی در مراسم حج زن اجازه نداره موی سر خود برهنه بکنه. حتی علما میگن اوجا یک قسم نقاب ها آمده این فاصله داره از رو، اینجا اویزان میکنن از روی فاصله داره، چون در وقت مراسم حج نباید حجاب برو تماس بکنه. باز چی کردن؟ یک قسم حجاب جور کردن که دور از روی استاد میشه، برو تماس نمیگیره. علما گفتن این کارا بکنن که در همون جا هم زن باید با ستر باشه. و خانه الله امام ابو حنیفه چند بار حج کرده؟ 55 مرتبه. کسی که جادو شود در خانهش پوست مار و گژدون بسوزاند چی اشکال داره؟ نمیفهمم. اینه کی گفته؟ اینه نمیفهمم. کسی که جادو شود او را راههای شرعیش امی هست که شریعت مقدس اسلام میگه. حافظ ابن کثیر در تفسیر خودش میگه آیه 81 سوره یونس، آیه 118 119 120 و 21 سوره اعراف، آیه 69 سوره طه را به یک ورق نوشته شود، او را داخل سطل آب انداخته شود تا همون رنگ به همراه آب مخلوط شود، بعد به همون آب غسل کرده شود، سحر و جادو باطل میشه. و دیگه کسی که میخواد از سحر و جادو نجات پیدا کنه قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس هم بعد از نماز صبح هم بعد از نماز مغرب او را بخوانه. آیا زنی که گل سقس، گل دیگه قسم گل زنانی که حامله است میخورن، گناه دارد یا خیر؟ گل خوردن که سبب ضرر در بدن باشه علما او را مکروه نوشته کردن. گل پاک است ولی خوردنش ضرر داره در بدن. ولی اگر ضرر نداشته باشه، مشکلات طبی نداشته باشه که دکتر بگه اشکال نداره یک مقدار خورده شود، باز وقت یک مقدار کمش اشکال نداره، ولی اگر سبب ضرر بدن شود، معلوم است که گل و خاک داخل بدن انسان میشه به انسان ضرر وارد میکنه، پس به جای از این چیز دیگه استفاده بکنن، مثل انار، مثل لیمو. این چیزهایی است که نیاز است به مادرانی که حامله هستند. دختر نامزاد را پدرش اجازه نمیدهد که با نامزادش گپ بزن در صورتی که نکاحش بسته شده. پدر بیچاره بیخبر از دین است. وقتی که نکاح بسته شد مال مردک میشه دیگه، مال همون بچه است. صحبت میکنه، میشینه، شب کنارش میخوابه، سیاحت میکنه، همه مال خودش است دیگه. نکاح که بسته شد او زنش است. ولی فقط فقها گفتن در یک صورتی که اگر زن مهرش معجل است با او مطالبه میکنه، به شوهرش میگه تا مهر منتی من به تو تمکین نمیتونم. تمکین به این معنی من به تو دست نمیتونم. منظور از دست فهمیدیم. این تو را نمیگذارم آزاد که از من استفاده بکنی. در اون صورت گفته مهرش بپردازه باز میتونه. ولی اگر این تو یک مشکلات نیست، تو قید نیست، بعد از اینکه نامزد نکاحش بسته شد پس میتونه صحبت بکنه. او پدری که نمیمانه مشکل خودش از دیگه، الله هدایتش نصیب بگردونه. آیا در بیت الخلا لعاب دهن رو انداختن گناه دارد؟ اجازه نیست. فقها میگه لعاب دهنت به بیت الخلا نینداز. دیر شیشتن به بیت الخلا از ادب نیست. یکم تا داخل بیت الخلا کل قصه خود همونجا باز میکنه، کل فکر خود همونجا بگه، 1 ساعت تو داخل. وقتی داخل میشی بسم الله اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. وقتی بیرون میشی غفرانک الحمد لله الذي اذهب عني الاذى وعافاني. ایره بخور. وجه لعاب دهن انداختن به طرف شرمگاه نگاه کردن حافظه را ضعیف میکنه. بار بار کسی نگاه بکنه انسان فکرش به گناه میکشانه. پس چه دین زیبایی داریم، چه دینی با ادبه. در کجا با ما فرمول نمیده، در کجا با ما فرمایش نداره، ادب کجا را با ما بیان نکرده.
حضرت سلمان فارسی فرمود پیامبر محبوب قدر امت را دوست داشت، یعلمنا کل شیء حتی الخراءه، کل شیء به ما تعلیم میداد، امر رفتن تشناب به ما تعلیم میداد. یک دینی خیلی زیبا داریم ما. خانم را شوهرش 3 بار طلاق گفته، اما شوهرش قسم خورده که این طلاق درست نیست. آیا طلاق شده یا نه؟ بله طلاق شده. 3 تا طلاق مغلظ است، همون فاینل. دیگه نمیتونه این مرد در کنار این زن زندگی بکنه. به خاطر اطفال خود باز هم زندگی میکنه. باز آیا میتونه یه اطفال روز قیامت مادر از جهنم نجات بده؟ پدر از جهنم نجات بده؟ چطور گناه را یک کسی همسر خود طلاق کرده با 3 طلاق، بعد از اون طلاق هم با 3 تا اولاد خانه‌شان شده بود. بازو با من تماس کشید، برای من گفت که خب ما 3 طلاق کردم، پس هم پشیمان شدیم، الله مهربان است، توبه میکنیم، خدا لک بخش است. مردم هم میره میگن هر گناه میکنن خدا لک بخش. شهر ابن هویشب یکی از بزرگان دین است، میگه بدترین گناه همیست که انسان گناه بکنه و بگوی خدا لک بخش است. خب وقتی که الله این اندازه مهربان است، تو چطور در برابر از او قیام میکنی و نافرمانیشه میکنی؟ بازو با من میگه که من توبه میکنم. ما در توبه چی رو میگه؟ توبه همیست که دیگه گناه نکنی. او هر شب زنا کرده روان است، میگه من توبه میکنم. توبه همیست که دیگه نکنی. تو خود روان هستی، خود توبه نشد. شخص 6 بار در خواب و 1 بار در بیداری حضرت محمد صلی الله علیه و سلم را ببیند، آیا ایمانش کامل است؟ 6 بار در خواب، 1 بار در بیداری. مادر گرامی، در خواب دیدن اگر در جای 6 بار 100 بارم که ببینی پیروی از سنت نکنی فایده نمیکنه. ابو جهل اقا پیامبر خدا را زیاد دیده بود؟ شاید از وقت نبی شد طفل بود که پیامبر محبوب مرا ابو جهل و ابو لهب دیده بود، ولی چی فایده کرد برشان؟ چون ایمان نیاورد، اطاعت و فرمانبرداری از نبی نکرد، فایده نکرد. بله اگر کسی نبی علیه السلام در خواب ببینه، خیلی خواب زیبا دیده. شیطان در خواب نبی علیه السلام کسی که میبینه دخالت نداره، ولی این خواب باید سبب پیشرفتش بشه، سبب تقوا و گریه‌هایش بشه. باید این متبع سنت بکنه. اگر این که پیامبر در خواب دیده، ولی ما پیامبر در خواب دیدیم حتما دختر خوبی هستم، اینا رو دیگه به حجاب میگردم، ولی که هر کار دلم شد میکنم. نه خو نشد. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی، قرآن میگه اگر محبت الله را دعوا دارین اتباع پیامبر بکنید. در بیداری خواب دیدن پیامبر آیا این وقت ممکن هست یا نیست؟ عده از علما و حضرات صوفیه قائل به این هستند که ممکن هست. جلال الدین سیوطی یک کتاب نوشته که تنویر الحلک فی رؤیت النبی والملک. در اوجه گفته که پیامبر صلی الله علیه وسلم بعد از وفاتش هم در بیداری بعضی از کاملین امت دیدن، بعضی از اولیای کامل امت دیدن. فقط وقعت رؤيته صلى الله عليه وسلم بعد وفاته لغير واحد من الكاملين من هذه الامه. شیخ شهاب الدین محمود آلوسی بغدادی در تفسیر روح المانی همین عبارت آورده که صورت نبی علیه السلام را در عالم بیداری بعضی از کاملین این امت دیدن، اما به هر کس میسر نمیشه. هر کسی دعا را بکنه که ما پیامبر در بیداری دیدم، به هر کس میسر نمیشه. به هر کس و ناکس نیست، به کاملین امت، به اولیای پیش قدم، به هر که الله این نصیب گردانه خوشحال و سعادتش. یک عده از علما انکار کردن، ولی اونهایی که میگن دیده میشه حدیث دارن. حدیث 2266 مسلم است. رسول صلی الله علیه و سلم میفرماید من رآنی فی المنام فسیرانی فی الیقظه. کسی که مرا در خواب میبینه اون مرا در بیداری هم میبینه. بعضی علما گفتن که مراد از این یقظه روز قیامت است، ولی بعضی از علما مثل علامه ابن عابدین شامی مجموعه الرسائل داره، از علمای پیش قدم و علمای زبده مذهب احناف است. او در مجموعه الرسائل در مون رساله 30 خودش
در او جمعه که کسی که رسول صلی الله علیه وسلم در خواب ببینه و ممکن هست که پیامبر در بیداری هم ببینه، ولی از کمالش است. خوشا به سعادت او یک کسی که الله این لطف در حقش کرده و اتباع سنت بکنه و شکرگزار نعمت باشه. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.